خیلی وقتی که هی کارات عقب میمونه، خیلی وقتی که خونه و زندگی و برو بیای دیگران رو هی دید میزنی و حسرت میخوری. میدونم خسته شدی رفیق. منم نیومدم 4 تا جمله انگلیسیشی بگم و برم. برای درمانت اومدم. شمایی که این ویدیو رو پلی کردی، احتمالاً قبلا هم کمی دنبال راه حل بودی، انگیزشی ها رو هی گوش کردی و قطعاً هم این تجربه رو داشتی که وقتی یک کلیپ انگیزشی رو گوش کردی، حداقل تا 1-2 ساعت توی ذهنت حس کردی که الان دیگه میتونم کوهی رو جابجا بکنم. حداقل تا آخر شب دیگه این حس باهات بوده، ولی فرداش دوباره میبینی که نه بابا، من همونیم که بودم. کوهی نمیتونم جابجا کنم. منم و سردرگمی، منم و یه عالمه کارهای عقب مونده، منم و تنبلی، منم و یه عالمه آشفتگی و ناامیدی. من نمیگم انگیزش گوش کردن بده ها. من میگم تا دلیل کاهلی شما، تا دلیل بی انرژی بودن شما، تا دلیل گره کارهای شما درمان نشه، این انگیزشی گوش کردن به ضررتون تموم میشه. چرا؟ چون توی چند دقیقه کمر راست میکنی، حس غرور بهت دست میده، 4 تا تصمیم گنده با خودت میگیری. بعد که اثر اون انگیزشی ها رفت، فرداش وقتی میبینی که نه من نتونستم، من فرقی نکردم، اون موقع ارزش و توانمندی خودت زیر سوال میره. از دست خودت ناراحت میشی، خودتو سرزنش میکنی. چرا؟ چون با اون حرفای قشنگی که شنیده بودی برای چند ساعت به این باور رسیده بودی که من میتونم. بعد که یهو این شعله خاموش میشه، با سر میخوری زمین و میگی نه بابا، این حرفا برای من نبود، من نمیتونم، من عرضه ندارم، من همون تنبلیم که بودم، من همون ندونم کاریم که هستم. پس اگه میخوای این داستان تکراری مزخرف رو تمومش بکنی، این ویدیو رو حتما تا آخرش تماشا کن. البته این ویدیو در ادامه توضیحات ویدیوی قبلی بسیار موثرتره که لینکش رو اینجا براتون میذارم، حتما برین اونم ببینین. خب قبل از اینکه مسئله رو باز کنم، یه نکته خیلی خیلی حیاتی و مهم رو همین اول بحث بهتون بگم. ببینید توی این ویدیو بارها کلمه راه موفقیت داره تکرار میشه، کلمه خوشبختی داره تکرار میشه، کلمه ثروت داره تکرار میشه. این کلمه برای شما بیننده‌های عزیز من متفاوت معنی میشه. چرا؟ چون درجه منفعل شدن، کاهلی، بی انرژی بودن شما، گره کارهاتون همه با هم متفاوته. تا حدی که مثلا برای یه نفر ممکنه اینکه بتونه و اراده بکنه که خودش دوشک خودش رو بلند بکنه و بذاره داخل کمد دیواری، میتونه یه دستاورد و موفقیت باشه. و یا یه خانومی که مثلا یه روز تصمیم میگیره و میتونه که انرژی بذاره تا در کنار غذای اصلیش یه سالاد هم درست بکنه و بذاره سر سفره، میتونه این براش یک دستاورد و موفقیت و حس خوب محسوب بشه. پس روی سخن من هم با شمایی هست که در این حد دنبال دستاورد هستی و هم شمایی که تا این حد و بیشتر از اینا دستاورد داری ولی دنبال بالاترش هستی. دنبال مثلا مدیر شدن هستی، دنبال این که مثلا توی کسب و کار خودت آقای خودت باشی و بالا و بالاتر بری. و امیدوارم که منظورم رو بهتون رسونده باشم. و اگه متوجه شدید که منظورم چیه، حتما برام کلمه متوجه شدم رو کامنت کنید که خیالم راحت بشه. و اینکه وقتی کامنت میذارین حضورتون رو خیلی پررنگ‌تر احساس میکنم و این یه انرژی خیلی فوق‌العاده به من میده. خب جلسه قبل کامل مفصل با بیان مثالهای متنوع و متفاوت توضیح دادم که این به تعویق افتادن دستاوردهای ما به خاطر هر چیزی است که الان اسیرش شدیم، به خاطر عادتهای غلطیه که داریم و ما اسیر این عادتهای مخرب شدیم. و توضیح دادم که تا ما دقیقاً نفهمیم که چطور این عادتها ما رو اسیر کردن، نمیتونیم عوضشون بکنیم. حالا امروز دقیقاً قراره توضیح بدم که چطور میتونیم این عادتها رو عوض بکنیم طوری که قشنگ توی مغزمون حک بشه. خب بعد از اینکه با مثالهای متنوع و توضیح مفصل این بحث رو تموم کردم، بهتون برنامه‌ریزی رو یاد میدم که البته قول نمیدم توی این ویدیو زمان اجازه بده، چون حدس میزنم که بحث اونقدری مهم هست و طولانی میشه که شاید بحث طریق برنامه‌ریزی نرسیم و بمونه برای ویدیوی بعدی. حالا این پیش‌بینیه دیگه، شروع میکنیم ضبط رو تا ببینیم چقدر زمان میبره. حرفا و راهکارها خیلی خیلی به شدت زندگی سازه، به شدت رابطه سازه. یه بار گوش کردن واقعا کمه. هم تا آخر ویدیو رو ببین، هم ضبطش کن، سیوش کن که چند بار گوش کنی. ولی منم سعی میکنم که مفصل با مثالهای مختلف توضیح بدم که این تکراره به گردن من بیفته. و اگر وقت نمیکنی که دوباره گوش کنی، همینجا کلی چیز توی ذهنت ثبت بشه. بریم سراغ بحث اصلی که خودم خیلی براش هیجان دارم. شما رو دیگه نمیدونم. برام حستون رو کامنت کنید. مرسی.
عادت یه رفتاریه که بدونی که بهش فکر بکنی، بدونی که انرژی زیادی سرش صرف بکنی، به صورت خودکار و خیلی راحت داری انجامش میدی. یه مثال ساده همین رانندگیه. وقتی تازه میخوای رانندگی یاد بگیری، دونه دونه توی ذهنت مرور میکنی که مثلا الان باید کلاجو تا 10 بگیرم، آروم پا رو روی گاز بذارم، کم کم کلاجو شل بکنم و الی آخر. و قطعاً همتون این تجربه رو داشتین. همه شمایی که رانندگی کردین، تمام کسانی که رانندگی کردن، مثلا اوایل بار اول، بار دوم، بار سوم، حالا بسته به مهارت و یادگیری شخص دیگه، مراحل رانندگی رو توی ذهنشون برای خودشون مرور میکردن. اما همین راننده بعد از 1 ماه، 2 ماه، چند ماه دیگه وقتی توی ماشین میشینه، فقط نشستن توی ماشین و رسیدن به مقصد جلوی چششه. اونقدر این کارو تکرار کرده که دیگه به اینکه چطور اون ماشین داره میره تمرکز نمیکنه. میشینه، سوئیچو میچرخونه و اصلا نمیفهمه که کی به مقصد میرسه. و اینجا چی باعثشه؟ مغز ما باعث شده. اینو توی گوشتون فرو کنید. مغز ما دوست نداره انرژی مصرف کنه. واسه همینه که یه سری از کارهای روزمره‌ای که ما داریم هی تکرارشون میکنیم، اینا رو خودکار میبره توی روتین خودش و حفظشون میکنه. الان توی همین مثال رانندگی که زدم، وقتی بارها و بارها این مراحل رانندگی و حرکت ماشین و طی کردن مسیر رو هی تکرار میکنه، اینا میره توی روتینش و ثبت میشه که هر وقت پشت فرمون نشست این اتفاقات باید بیفته و این همش کار مغزه. یه مسیر عصبی واسش درست میکنه و میگه هر وقت که نشستی پشت فرمون این مسیر عصبیه و همین کار باید همیشه تکرار بشه. پس وقتی این مسیر درست شد، من مغز دیگه انرژی مصرف نمیکنم. چجوری مغز به اینجا رسید؟ مغز به این توجه کرده و با تکرار شما، اینکه بار اول، بار دوم، بار دهم این رفتارها هی تکرار شد که مثلا میخواد بپیچه، به راست راهنما میزنه، آینه رو نگاه میکنه، دور و بر چک میکنه، احتمالات خطر و تصادف و همه موارد رو ناخودآگاه در لحظه خیلی سریع توی ذهنش مرور میکنه. پس این میگه این یک کاریه که وقتی میخواد انجامش بده هی باید همین مسیر تکرار بشه. پس من اینو تبدیل به عادت میکنم. پس همینطوری به همین راحتی مغز فعالیت میکنه و عادتهای شما رو میسازه. حالا فکر کن این کار تکراری یک کار تکراری مثبت و مفید باشه. مثل سحرخیز بودن، مثل غذای سالم خوردن، مثل کتاب خوندن، مطالعه داشتن، نظافت، رعایت بهداشت. خب اینا همه میشن عادت مثبت و زندگی ساز. طرف بدنش بو گرفته، موهاش به هم چسبیده، کلی میخواد فکر کنه که خب امروز برم دوش بگیرم یا نرم. نه ولش کن، حالا فردا میرم. اما اونی که عادت کرده بدنش بوی گل بده، موهاش همیشه شونه کرده و مرتب باشه، قطعاً اصلاً به این مسئله فکر نمیکنه. به محض حس یه ذره کثیفی رفعش میکنه و دوش میگیره. اونی که به نظافت خونه عادت کرده که خونه همیشه مرتب باشه، به محض دیدن به هم ریختگی در اولین فرصت خودشو میرسونه به اینکه تمیزش بکنه. براش امروز و فردا نمیکنه. مغزش عادت کرده که خونه رو تمیز ببینه. به محض کوچکترین نیاز برای پاکیزگی، بدون اینکه نیاز به فکر عمیق و تصمیم گیری باشه، میره سمتش و اون کارو تموم میکنه. چجوری این عادت شده؟ مغز دیده من 1 هفته، 1 ماه، 2 ماه این کار رو هی تکرار کردم. با اراده خودم هم تکرارش کردم. مغز گفته اوکی، مثلا این آدم همیشه ساعت 10 از خواب بیدار میشه و بدون صبحونه میره سر کار. یا اینکه مثلا به محض بیدار شدن دلش یه چای با کیک و بیسکویت میخواد. پس ناخودآگاه اون لحظه که بیدار میشه، مغزش بهش فرمان میده که دنبال چای و بیسکویت باشه. پس به همین راحتی، با همین چرخه است که عادت‌ها تشکیل میشن. ببین شما یه کار تکراری میکنی، مغزتون ذخیره‌اش میکنه، حالا هم انرژی مصرف نمیکنه و فقط از همون برنامه‌ای که سیر کرده استفاده میکنه و به همین راحتی اون عادت میشه مثبت و به نفعتون و آینده ساز میشه. حالا اولین بار عادت چجوری برای ما ایجاد شد؟ فقط یک محرک بود. اون محرکی که باعث تکراری کاری میشه. کیک و بیسکویتی که آماده داخل کشوی کابینته، این الان نقش محرکه که شما به محض بیدار شدن میری سمتش و میخوریش. در واقع با خوردنش یه پاداشی نصیبت میشه. یه حال خوبه این که یه خوراکی خوشمزه و شیرین داری میخوری. پس چرخه تمام عادت‌ها همین جوریه. تهش یه حس خوب به اون میرسه که دلمون میخواد هی تکرارش بکنیم. اما آیا اون حس خوبه، اون لذت آینده سازه؟ شما در لحظه هر روز از اون خواب زیادی که بهش عادت کردی لذت میبری. هر روز از خوردن یک کیک و شیرینی خوشمزه لذت میبری. ولی تهش چی میشه؟ یا آدم با اضافه وزن بالا که از اینکه هیچ کار مفیدی نمیتونه انجام بده و یا در گذشتهش انجام نداده،
هیچ حس خوبی به خودش نداره. هیچ منفعتی نمیتونه برای اطرافیانش داشته باشه. هیچ ارزشی نمیتونه به زندگی خودش و اطرافیانش اضافه بکنه. و در واقع اینو میخوام بگم، عامل پایدار موندن و ادامه پیدا کردن عادت زیاد خوابیدن و کیک و شیرینی خوردن همون پاداش و همون لذتی بود که عایدتون شد. و به خاطر همین حس لذت هست که این چرخه عادت منفی رو ساختیم. حالا اگه قراره عادت‌ها رو تغییر بدیم، باید روی همین چرخه کار بکنیم. میگه من دوست دارم عادت خوب آموزش دیدن رو توی خودم بسازم. باید چه کار بکنم؟ من دوست دارم عادت ورزش رو توی خودم نهادینه بکنم. باید چه کار بکنم؟ روی کدوم روش باید تمرکز بکنم؟ روی روتین کار بکنم، روی پاداش کار بکنم، روی محرک کار بکنم، یا نه من یه عادت منفی دارم میخوام اون عادت رو حذف بکنم. چجوری استارت بزنم؟ از کجا شروع بکنم که این اتفاق بیفته؟ شاید الان خیلیاتون توی ذهنتون بیاد که به محض همچین حسی رفتین سراغ جملات انگیزشی، همون جملاتی که همین اول ویدیو براتون گفتم، و با شنیدن اون سری جملات یه انرژی گرفتی و بعدم به خودت اومدی که فقط داری جمله انگیزشی گوش میکنی بدون اینکه قدمی از قدم برداری. انگیزه میتونه یه چیز موقتی باشه. طبق همون اول ویدیو هم که گفتم، مثلا شما که الان دارین ویدیو رو میبینی شاید با خودت بگی که با این حرفا انگیزه پیدا کردم که برم مطالعه کنم. خب چه اتفاقی میفته؟ یه امروز این حرفا رو شنیدی، مودت مثبت شده، یه امروز رو انگیزه گرفتی مطالعه میکنی، فردا که مودت اومد پایین دیگه دنبال مطالعه نیستی. یادت نمیاد که قرار گذاشته بودی که برم از این بعد فلان کارو بکنم. پس بدون اینکه از چرخه عادات مطلع باشی یا تلاشی کرده باشی که عادات رو توی خودت ایجاد بکنی، خودت رو از این سرمایه محروم میکنی. در صورتی که وقتی مطالعه کردن تو برات بشه عادت، دقیقاً میشه همون نهاری که وقتی ساعتش میرسه بیقراری میکنی و روی گاز دنبالش میگردی. پس اگه عادت مطالعه یا ورزش رو هم توی خودت بسازی، جزء زندگیت میشه، جزء لایف استایل همیشگیت میشه که جا و زمان براش خود به خود فراهمه. دیگه نیازی نیست که واسش برنامه بریزی که اوه امروز ورزش دارم، امروز مطالعه دارم، امروز نظافت دارم. دقیقاً مثل همون ساعت نهار و شامت که هر جوری که شده سر سفره‌ای، هر جوری که شده تایمش سر جاشه که تو اون وقت رو بذاری و غذا رو بخوری. این مطالعه، این ورزش، این تغییر لایف استایل، این کارهایی که میخوای برای اوج گرفتن، برای بالا رفتن رتبت انجام بدی هم جزء زندگیت میشه، جزء روزانت میشه، جزء عادت‌هات میشه که بدون اینکه انجام نشن چشاتو نمیبندی که بخوابی. یه شب گرسنه باشی خوابت نمیبره، دلت بیقراره، بهونه میگیره، خوردنی دلت میخواد، تا نخوری خوابت نمیبره، یا اگه هم خوابت ببره به سختی میخوابی. اون ورزش و مطالعه و هر کار مثبت دیگه‌ای که الان توی ذهنت و تصمیمش گرفتیم قراره مثل این عادت‌ها بشه برات، مثل اون شام نخوردت بشه که تا انجامش ندی خوابت نمیبره. یه اینجوریه که هر روز نیازی به انگیزشی شنیدن نداری که بخوای بری سمتش، چون دقیقاً مثل کارهای دیگت شده و بخشی از زندگیت شده. این نکته خیلی جالب اینجا بهت بگم، میدونستید ما 45% از کارهایی که توی طول روز انجام میدیم رو با عادت‌هامون انجام میدیم؟ خیلی‌ها 45% از فعالیت‌های ما یعنی غیر ارادیه، مغز حفظشون کرده، خودش خودکار انجامشون میده. این یعنی چی؟ یعنی نصف روزمون رو بدون اینکه فکر بکنیم سپری میشه. پس چقدر خوبه که هوشمندانه با ساختن عادت‌های مثبت سپری بشه و هر روز تجربه حال خوب رو داشته باشی، هر روز ثروتمندتر بشی، چه ثروت مالی، چه ثروت عشق و خوشبختی با خانواده. و همیشه باید این نکته مهم رو توی ذهنت حک بکنی که نتیجه تغییر عادت‌ها یا کلاً عادت‌هایی که داریم چه منفی و چه مثبت توی کوتاه مدت مشخص نمیشه. مثلا یه نفر عادت میکنه به قلیون کشیدن، هر روز قلیون میکشه و بهش عادت کرده. شاید ماه اول، سال اول، مثلا سال دوم، سوم اتفاقی نیفته، اما دیر یا زود گرفتار بیماری‌های ریوی میشه. چه بسا سرطان ریه هم هر لحظه ممکنه تهدیدش بکنه. ببین فقط یک عادت بودا که زندگیشو نابود کرد. مثلا یه مادری، یه خانم خونه‌ای اونقدر دیر از خواب بیدار میشه که وقتی براش نمیمونه یه غذای سالم، یه سالاد سالم برای همسرش، برای بچه‌هاش تهیه بکنه. بچه از خواب بیدار شده با یه مامان بی انرژی که حوصله صبحونه دادن به بچه‌ش رو هم نداره روبرو میشه. یا مثلا صبح شوهره خداحافظی کرده رفته سر کارش، ساعت 1 میخواد بیاد خونه یه چای بخوره، یه نهار گرم خونگی بخوره و دوباره برگرده سر کار. خانم عادت کرده تا ظهر بخوابه، بعدم پاشه یه غذای عجله‌ای سرخ کردنی نهایتش آماده بکنه، یا یه موقع حوصله درست کردن همونم نداشته باشه و بخواد غذا از بیرون سفارش بده. چرا؟ چون از بس خوابیده مودش اومده پایین. حالا فقط بحث غذا نیست، وقتی دیر بیدار میشی مودت منفیه، مودت پایینه، انرژی صفره،
انرژی مردانه نداری، انرژی زنانه نداری، حال عشوه و لبندی نداری، حال احترام و خوب صحبت کردن رو نداری. شوهره میاد خونه، یه روز، 2 روز، 1 ماه، 2 ماه این رفتار رو میبینه خبری از انرژی زنانه و حال خوب توی این خونه نیست، کلافه میشه. ظهر بعد از نهار برمیگرده سر کار، دلش پره، با همکار خانمش درد دل میکنه. حالا مثال میزنم چون اتفاقات خیلی تکرار شده دارم میگم. داشتم میگفتم با همکار خانمش درد دل میکنه و با این درد دل توی دام خیانت میفته. یعنی این عادت منفی زیاد خوابیدن شمای خانم و زنانگی نکردن همون روز اول بهت نشون نداد قراره چه بلایی سرت بیاره. هی که تکرار شد به اینجا ختم شد. پس نکته این بود که این عادت‌ها قرار نیست یه شب زندگیت رو بسازن یا خراب بکنن. عادت‌ها توی مسیر زندگیتو میسازن. پس ما هر چی که داریم، هر چی که قراره بهش برسیم، همه رو خودمون رقم میزنیم. با ذهنیت‌هامون، با عادت‌هامون. میدونم طولانی شد ولی خیلی دوست داشتم مثال‌های مختلف بزنم و به طریق مختلف تکرارش بکنم. اهمیت این مسئله براتون خیلی پررنگ بشه چون واقعا مهمه. حالا بریم سراغ این که چه کارهایی دقیقاً میتونه به ما کمک بکنه تا این مسیر رو، ترک عادت‌های منفی رو راحت‌تر بگذرونیم. شما هم اون لایک بیرنگ زیر ویدیوی ما رو پررنگ بکن و با یه کامنت، یه انرژی به من بده که بریم سراغ باقی ویدیو. خب پس تا اینجا ما فهمیدیم که یه محرکی بوده که باعث شده و به کمک ما بوده که ما یه کار روتینی رو هی به تکرار انجام بدیم. با انجام اون کار تکراری به یه پاداش یا همون لذت لحظه‌ای و زودگذر رسیدیم و همین لذت و اشتیاقه هی باعث شده که ما دوباره اون کار رو تکرار بکنیم و در نتیجه با تکرار این کار یه مسیری توی مغز ما ایجاد شده که حالا بدون اینکه انرژی صرف بکنیم، بدون اینکه اصلا بخوایم براش تصمیم بگیریم یا بهش توجه بکنیم، داریم یه سری کارهایی رو هر روز به تکرار و ناخودآگاه انجام میدیم. متاسفانه یا خوشبختانه 45% از کارهای ما توی طول شبانه روز، یعنی یه چیز حدود نصف روز و شب ما، صرف همین کارا داره میشه. پس اگه ما متوجه نباشیم، دقت نکنیم، ارزیابی نکنیم که روز و شب ما اون 45% داره چه جوری میگذره، اگه اون عادت ها منفی باشن، هر روز یه روز از فرصت های ما داره میسوزه. هر روز داریم از یه آینده خوش دور میشیم. هر روز از ثروت، خوشبختی، سلامتی، از ثروت رابطه خوب، از ثروت زندگی پرمایه و پرارزش دور میشیم. خب حالا اگه من بخوام عادتامو تغییر بدم، 3 تا فاکتور جلومه و از تغییر هر کدوم میتونم شروع بکنم. یا محرک رو تغییر میدم، یا کار روتین رو تغییر میدم، یا پاداش اون لذت رو عوض میکنم. خب اول بریم سراغ توضیح تغییر محرک. محرک چیزیه که دم دسته، چیزیه که ما رو تحریک میکنه که کاری رو بکنیم. وقتی محرک تغییر بکنه، خب عمل شما هم عوض میشه. مثلا وقتی خودت شناختی و میدونی که صبح به محض اینکه چشتو باز میکنی دست میچرخونی دور بالشتت که گوشی رو برداری و اکسپلور گردی بکنی، بعدش هم یهو به خودت میای که 2 ساعت توی رخت خواب بودی و فقط اکسپلور گردی کردی و کلی هم از کارات جا موندی، این یه عادت بده. وقتی شما این عادت بد رو توی خودت شناختی، شب موقع خواب گوشی رو نزدیک دوشکت نذار. یه جایی از خونه بذار که اگرم هوس کردی بری برش داری، لازم نباشه 4 دست و پا بری سراغش. نیاز باشه که حتما از جات پاشی که اگر از روی دوشکت بلند بشی، شاید دوباره بر نگردی که بخوای دراز بکشی. شاید همون لحظه که به خاطر برداشتن گوشی از جات بلند شدی، رفتی توی آشپزخونه و شروع کردی به اینکه نهارت رو بار بذاری، یا اگر آقا هستی آماده شدی که زودتر بری در مغازت رو باز بکنی، یا هر شغلی که داری کسب و کارت و روزت رو استارت بزنی. ببین چیکار کردی شما؟ اون محرکه، اون گوشیه که هر شب کنار دوشکت بود و صبح آماده بود که شما چشاتو وا کنی و ورش داری و چند ساعت توش بچرخی و از کارات بمونی، اونو حذف کردی. اونو از کنار دوشکت برداشتی و یه جایی گذاشتی که نتونی صبح وقتی چشاتو وا می‌کنی سری در دسترست باشه و بخوای اکسپلور گردی بکنی. توی ویدیوی قبلی هم بهتون گفتم برای خودتون یادداشت بکنید در طول روز چه کارهایی انجام میدین. کارهایی که انجام میدین رو لیست بکنید. از خودتون بپرسید که این وقت گذرونی من چه سودی برای آینده دور و نزدیک من داره. مزایای نوشتن همینه. وقتی که توی اون لیست نوشتی که من صبح چشامو باز میکنم، میرم اکسپلور گردی میکنم، متوجه گذشته زمانم نمیشم، همه کارام میمونه، قطعاً به این نتیجه میرسی که اون تایم صبح، اون 2-3 ساعت که من اونجا وقت گذروندم، به کلی کار مفید میتونستم برسم. پس حالا با آگاهی کامل این محرک رو سعی میکنی که از رخت خوابت دور بکنی.
یه مثال دیگه از مصرف تنقلات چاق کننده بهتون بگم. مصرف تنقلاتی که هیچ ارزش غذایی ندارن و فقط شما رو چاق میکنن. وقتی شما خودت رو شناختی و میدونی که ریزه خواری داری، این تنقلات رو نخر. توی کمدت آماده نذارشون که هر لحظه که دلت بونه گرفت بری ورداری و بخوری. این محرک رو حذف کن که دیگه نباشه که بری سراغش. خب حالا من دوباره برگردم سر اون مثال گوشیه. چرا این گوشی رو مثال میزنم؟ چون واقعا دغدغه شده. آقاه میاد میگه خانم من با همون مدلی که روی مبل دراز کشیده بود و توی گوشی بود، زور که برمیگردم خونه همون مدلیه. اتفاقا یه حالت طنزطورش هم توی اینستا ساخته بودن، من دیدم. یعنی واقعا این اکسپلورگردیه آتیش به پا کرده تو خونه زندگی‌ها. آقایی که خب مجبوره بره سر کار، البته تو آقایون هم هستا، اینم بگم آقایونی که کار مال خودشونه دیرتر میرن یه موقع در مغازه رو باز میکنن، یا اصلا تو مغازه به جای اینکه قفسه رو مرتب بکنه، به جای اینکه به نظم مغازه برزه، معتاد اکسپلورگردی شده. ولی خب وقتی یه خانم توی خونه اکسپلورگردی میکنه، به کاراش نمیرسه، به نظافت خونه نمیرسه، انرژی اون خونه رو میگیره. انرژی زن که گرفته بشه، انرژی اون بچه گرفته میشه، انرژی مرد خونه گرفته میشه، اصلا فضای خونه خیلی سنگین میشه. برای همینی که من دارم اینو مثال میزنم. الان ادامه بدم که ببین شما این محرک حذف کردی، گوشی رو از کنار دوشکت برداشتی که صبح نری سراغش، بعد میای دنبال کارات میری، هر 5 دقیقه دینگ نوتیفیکیشن تلگرامه، دینگ نوتیفیکیشن یوتیوبه، دوباره نوتیفیکیشن اینستاگرامه. اینم دوباره باعث میشه که بری سراغ گوشی. پس لطفاً خواهشاً همه رو قطع کن تا کاری که قراره انجام بدی رو روش تمرکز داشته باشی. اگر کسی کار واجب و خیلی حیاتی باید داشته باشه که اونقدر ضروری باشه که شما حتما باید همین الان جوابش بدید، قطعا بهت زنگ میزنه، تماس میگیره. نیازی نیست که شما همه اعلانات روشن باشه، هر دفعه یه صدایی میاد بخوای بری سر بزنی ببینی اعلان چی بود اومد و دوباره توش چند دقیقه گیر کنی. واقعا توش گیر میکنم. واقعا به چشم دیدم که دارم میگم. چون کسی که خیلی وقتی که عادت کرده با گوشی وقت بگذرونه، وقت گذرانی بیخود داشته باشه، با یه اعلان رو چک کردن میره توش گیر میکنه و دوباره همون آش رو همون کاسه و هیچ کار مفیدی براش پیش نمیره. پس بعد از دیدن این ویدیو، این خودتی که میتونی اینطور آگاهانه محرک ها رو حذف بکنی. استفاده از گوشی رو اینطوری مدیریت بکنی. کنترل تلویزیون رو، دسته آتاری رو، اینا رو حذف بکنی، دور بکنی تا بلکه هم به موقع به کارهای مفیدتری برسی. خب پس گام اولی که برای تغییر عادت‌ها برمی‌داریم اینه که دونه دونه بررسی کنیم و محرک‌هاشو حذف کنیم. ولی فقط حذف محرک‌ها کافی نیست. محرک جدید باید جایگزینش بکنیم. مثلا اینکه اگر ما روی میز جلوی تلویزیون همیشه یه چند تا مجله، چند تا کتاب بذاریم، ناخودآگاه چشممون بهش می‌خوره و احتمالش زیاده که وقتی دم دست هستن برداریم یه ورق بزنیم یه خورده شروع به خوندن بکنیم. یا مثلا وقتی همیشه یه کاسه سالاد رژیمی درست کردی و داخل یخچال گذاشتی، حالا که دلت بونه میگیره میری در یخچال رو باز میکنی، چشمت به اون سالاده میخوره و میخوریش. که البته اگه از اون دست آدمایی هستین که سس خورتون با سالاد ملسه، این خودش دوباره سمه. پس قرار شد آگاهانه خودتون سود و ضررش رو بررسی بکنید، رفتار آگاهانه رو تمرین بکنید و محرک‌های منفی رو حذف بکنید. محرک‌هایی که شما رو به سمت کار مفید و زندگی ساز میبره جلوی چشمتون بذارید و همیشه دم دست باشن. من خودم خیلی وقت دوست دارم آموزش‌هایی رو گوش بکنم و برای اینکه واقعی و مفید گوش بکنم میرزمشون توی فلش. یه اسپیکر کوچولو هم برای خودم خریدم که فلش رو میذارم داخلش و آموزش‌ها رو گوش میکنم. اینجوری از گوشی و اعلاناش و مشغول شدن توی این گروه و توی اون گروه در امان میشم. و وقتی که تایم مثلا نظافت خونم هست یا دارم آشپزی میکنم یا مسیری رو توی ماشین هستم، این آموزش‌ها رو گوش میکنم. و این شده یه محرک مثبت و زندگی ساز برای من. شده یه عادت دوست داشتنی که بهش وابسته شدم. بدون اینکه فکر بکنم مغزم خودش مسیر عصبیش رو برام ساخته و به هم دستور میده که الان وقتشه که آموزش گوش کنی و خیلی خیلی برام لذت بخشه. پس به همین راحتی با توجه به شرایط خودتون میتونید محرک‌های عالی رو جلوی دست خودتون بذارید. خب فکر کنم توضیح کافیه دیگه، کلی مثال زدم. بریم سراغ گام 2 و اینکه امیدوارم شما هم لایک رو زده باشی، یه کامنت هم برام گذاشته باشی
تا به نمایش بیشتر این ویدیوی ارزشمند کمک بکنید تا بلکه هم به دست بقیه هم برسه و بتونن ازش استفاده کنن. و اما در مورد گام 2، یه سازمانی روی این گام کار کرده که اول دوست دارم کاری که این سازمان کرده رو بگم، بعد مثال خودمون رو بزنیم. این سازمان اسمش هست الکلی های بینا. این سازمان با این هدف تشکیل شده که افراد الکلی رو از مصرف الکل نجات بده و ترکشون بده. میاد اول بررسی میکنه و از تعداد خیلی زیادی از افرادی که الکل مصرف میکنن سوال و پرسش میکنه که دلیل الکل مصرف کردنشون رو از زبون خودشون بشنوه. تعداد خیلی زیادی از این افراد اینجوری اعتراف کردن که وقتی که ما با رفقا دور هم جمع میشیم و الکل مصرف میکنیم، این دور هم نشستن با رفقا و مصرف اون الکل که ممنوع است به ما کیف میده. این سازمان وقتی از تعداد زیاد این توجیه رو میشنوه میاد چیکار میکنه؟ بررسی میکنه که محرک الکل، کار روتین که الکل باعث شده چیه؟ اینه که یه جمعی بیان و دور هم دیگه جمع بشن. خب حالا چی عایدشون شده از این کار؟ در واقع پاداششون، لذتشون از این کار چیه؟ اون سرخوشی است که بعد از مصرف اون الکل به دست آوردن. خب حالا اقدام سازمان چی بوده؟ گفته خب شما میخواین دور هم جمع بشید، بعدش هم اینجوری به بدن خودتون آسیب وارد بکنید، یه قراری بذارید. از این به بعد ما میایم هر روز یه محفلی رو، یه جلسه‌ای رو برای دور هم جمع شدن شما ترتیب میدیم. البته با کسایی که ترک کردن، با کسایی که قبلا مثل شما مصرف میکردن ولی الان ترک کردن. تفاوت این محفل با اون محفل چیه؟ اینه که باز هم دور همین، اما از تجربه هاتون میگین. اون ترک کرده ها از حال خوب الانشون میگن و برای شما میگن که چقدر راضین که الکل رو ترک کردن و این میشه کلی انگیزه و حال خوب برای شما. و با همین یه تغییر محرک به یه دنیای سالم وارد میشید و این میشه فرمول این سازمان برای ترک شما. و اینو میخوام به شما بیننده خوبم بگم که همین فرمول ساده این سازمان در عمل جواب داده. میتونین سرچ بکنید، خوبم جواب داده. پس حالا شما بیاین بررسی کنید چطور میتونین عادات منفی خودتون رو تغییر بدین. به همین راحتی یه کار روتین منفی تغییر کرد، پس شما هم میتونید تغییرش بدی. این مثالم در مورد مصرف الکل بود دیگه. الان خیلی از جوونا، خیلی نوجوانای ما از این دور همی‌ها دارن، از این مصرف کردن‌ها دارن. بیاین و با عادات خوب جایگزینش بکنید، با عادات سالم جایگزینش بکنید تا آیندهتون به خطر نیفته. خب گام 3 چیه؟ بریم سراغ اون پاداشه، اون لذته، اون دستاورده که از پی یه عادت و یه روتین عایدتون میشد. بیا اون پاداش و لذت رو عوض بکن. قرار روتینت رو تغییر بدی. بابت وقت گذرنهای مفیدت به خودت جایزه بده. از خودت تشکر بکن. امروز گوشی رو از رخت خواب دور کردی، اکسپلورگردی بیخودی اول صبح رو کنار گذاشتی و به جاش یه عالمه کار مفید کردی. حالا پاداش من در برابر این همه کار مفید نیم ساعت اکسپلورگردیه یا دعوت کردن خودم به صرف یک فنجان قهوه خوشمزه است. پاداش من نیم ساعت لم دادن روی مبل و موسیقی دلخواهم رو گوش کردنه. یه نکته هم بگم، خیلیا وقتی اینا رو میشنون یه پوزخند، یه حس مسخره بودنی دارن. طبق تجربه میگم اگه شما هم از اونایی هستی که الان پوزخند زدی، اینا همه انرژی دوست خوب من. اینا همه انرژی اینه که به خودت، به من ارزشمندت داری توجه میکنی. از دستاوردی که به دست آوردی خوشحالی، از خودت، از روح خودت، یعنی از خدای خودت داری تشکر میکنی که من امروز تونستم تصمیم بگیرم که این کار غلط رو نکنم، به جاش اینجوری مفید روزمو گذروندم، زندگیمو برق انداختم، شوهرم از سر کار اومد بهترین نهار و سالات رو جلوش گذاشتم. یا متقابلا مردی که صبح زود رفته در مغازش رو باز کرده، برکت رو وارد مغازش کرده، 4 تا مشتری بیشتر گیرش اومده، پول بیشتری برای زن و بچه‌ش آورده، حالا حس خوب داره که عادت غلطش رو گذاشت کنار و امروز دستاورد به دست آورد. از خودش تشکر میکنه، خودش رو ارزشمند میبینه، از روح خودش، از خدای خودش تشکر میکنه و به خودش جایزه میده. این قهوه خوشمزه جایزه من دوست داشتنی ارزشمنده که اینقدر کار مفید امروز انجام دادم. تا انجامش ندید شاید این حس رو درک نکنید، ولی اونایی که انجام دادن الان میفهمن که چقدر این حس شیرین و دوست داشتنیه. خب حالا بریم سراغ طلایی ترین نکته این تغییرات. ببینید عزیزای من، قطعاً وقتی که یه مدت زیادیه که
عادتی منفی رو دارین و الان تصمیم گرفتین که عوضش بکنید، الان تصمیم گیری و به یک بار تغییر دادنش بی شک منطقیه که سخته. پس اینجاست که باید بریم سراغ لقمه عادت‌ها. یعنی چی؟ یعنی به خودمون کمک کنیم که کم کم عادت‌های مثبت رو وارد زندگیمون بکنیم. مثلا اونی که هر روز ساعت 10 بیدار میشه، اون نمیتونه یه بارکی بیاد 5 صبح بیدار بشه که عادت داشته 10 بیدار بشه، ساعتشو کوک بکنه رو 8 و نیم 9، چند بار من رو 8 و نیم تا 9 مثلا کوک بکنه که هی زنگ بخوره و مجبور بشه که از جاش بلند شه. که اگه بخواین یهویی این تغییرات رو بدین دل زده میشین. این لقمه عادت‌ها خیلی مهمه، خیلی خیلی مهمه. اصلا دست کم نگیرین این نکته رو. یا یه مثال دیگه بزنم، مثلا کسی که تصمیم میگیره که عادت مطالعه کردن رو توی خودش بسازه، این باید چیکار بکنه؟ اونم باید با لقمه عادت پیش بره. مثلا امروز به خودت قول میدی که برای بار اول 10 دقیقه مطالعه رو داشته باشم. فردا زمانش رو بیشتر میکنی، پس فردا دوباره خورده بیشتر میکنی. یه حالت اثر مرکبی میشه دیگه. ولی باور کنید بعد از یک مدت اون کاری که با لقمه عادت و اینجوری ذره ذره شروعش کردین و برای بار اول و دوم اینقدر براتون سخت بوده، حالا که هی تکرارش کردین، مغز گرفتش، مسیر عصبی خودکاری رو براش ساخته، اون کار رو سیو کرده و حالا به همین راحتی شده روتین، شده جزو اون دسته کارهایی که بدون اینکه بخوای روش تمرکز بکنی یا فکر بکنی ناخودآگاه میری سراغش رو انجامش میدی و اگر انجامش ندی بیقرار میشی، کمبودش رو حس میکنی و اینکه همه چیز رو میتونی همینطوری پیش ببری. عادت خوب ورزش کردن، عادت خوب با نظم بودن، عادت خوب رسیدگی و داشتن روتین پوستی رو، عادت خوب آن تایم بودن و انجام همه مسئولیتاتون توی هر نقشی که هستین که چقدر لذت بخش میشه و چقدر حس مفید بودن با ارزشه. ولی خب برای اینکه لقمه عادت‌ها، برای اینکه همین کارها براتون آسان‌تر پیش بره، برای اینکه سردرگم نشین، برای اینکه از همون روز اول بدونین که باید چی کار بکنید، من کمکتون میکنم، بهتون برنامه‌ریزی رو یاد میدم. ولی واقعا ویدیو طولانی شد، حس میکنم خودتونم خسته میشین. حدس میزدم که طولانی میشه، اول ویدیو هم بهتون گفتم این رو سیو کنیم، هاتش کنیم، منتشرش کنیم، انشالله برای جلسه بعد مابقیش رو، طرز برنامه‌ریزی کردن رو براتون کامل مفصل توضیح میدم و اینکه امیدوارم مطالب این ویدیو براتون مفید بوده باشه. چند بار بهش گوش بکنید، ویدیوی قبلی رو هم گوش بکنید. به خدا راز همه افراد موفق توی همین نکاته. همه افراد ثروتمند همین نکات رو حفظن. همه زوجهای خوشبخت که همدیگه رو درک میکنن، کنار میان، زندگی سازن، رابطه سازن، خوشبختی رو برای خودشون، برای بچه هاشون رقم میزنن، همین راهو میرن. راهی جز این نیست. فقط فراموش میکنیم، فقط میذاریمش کنار. اگه تکرار بشه، اگر یادآوری بشه، شما هم میشین همون آدمی که آرزوشو دارین. دیگه نیازی نیست که اکسپلور گردی کنی، اینو دید بزنی، اونو دید بزنی، اونو دید فلانو پوشیده بود، فلان لباسو پوشیده بود، چه زندگی داشت، چه خونه‌ای داشت، چه خونش برق میزنه، صبح تا شب من 24 ساعت دارم، اون انگار 40 ساعت داره. دیگه این حرفا رو نمیزنی، خودت راهتو پیدا میکنی. لازمش اینه که چندین بار گوش کنی تا حک بشه توی وجودت، تا یادت بیاد که مسیر چیه، اشتباه کار کجاست، گره کار کجاست که من پیش نمیرم. آرزوی قلبی من برای تک تکتون اینه که دیگه گم شده نباشید، پیدا کنین خودتونو. دوستتون دارم. توی ویدیو بعدی میبینمتون.